بسم الله الرحمن الرحیم. برادران، خواهران عزیز، جوانان عزیز، ما چشم و گوش بسته نباید دنبال هر رسم و عادت و نمیدونم سنتی از سنت ها بیفتیم. الان یه کارهای بدی انجام میشه در میان عده سنت شده. آدم عاقل باید چیکار کنه؟ عقلو باید به کار بگیره، اون بداشو بذاره کنار، خوباشو بگیره. نگه آقا رسم عادت مردم میگن میپسندن پدران ما کردن، اینا دروغه. عقلو به کار بیانداز. از جمله کارهایی که الان داره انجام میشه، یه عده‌ای سنت شده تا کارشون گیر میکنه میرن دنبال فالگیر و جنگیر. یه عده کلاش، آدمهای حقه‌باز به نام فالگیر و جنگیر سرکیسه میکنن مردم و اموال زیاد ازشون میگیرن، گاهی سوء استفاده های دیگری هم میکنن، در حالی که نه فال درست نه جنگی، نه جنا کار به ما دارن نه ما کار به جنا داریم. مگر ما به اونا کار داریم؟ نه، اونا با ما کاری ندارن. بهترین وسیله میخوایی برای سلامتی، روزی 5 تا آیت الکرسی بخون، یه صدقه بده. همین 5 بار آیت الکرسی، یا بعد نماز هر نمازی بخون یا متصل بخون، 5 تا آیت الکرسی بخون، به خودت و اهلت فوت کن، صدقه ای هم بده، هیچ مشکلی نخواهی داشت. این سنت غلط، رفتن سراغ جنگیر و فالگیر، اینو باید از بین برد. این درست نیست. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.